اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. یا ایها النبی لم تحرم ما احل الله لك تبتغی مرضات ازواجك والله غفور رحیم. ای پیامبر، چرا چیزی را که الله بر تو حلال کرده است به خاطر خوشنودی همسرانت بر خود حرام می‌کنی و الله آمرزنده مهربان است. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. به راستی الله راه گشودن سوگندهایتان را برای شما مقرر داشته است و الله دوستدار و مولای شماست و او دانای حکیم است. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْضٍ فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنبَأَكَ هَذَا قال نبأني العليم الخبير. و هنگامی که پیامبر به بعضی از همسرانش سخنانی را به راز گفت، پس چون آن همسر آن را به دیگری خبر داد و الله او را بر آن آگاه کرد، قسمتی از آن را برای او بیان کرد و از قسمتی دیگر خودداری نمود. پس هنگامی که پیامبر او را از آن خبر داد گفت چه کسی این را به تو خبر داده است؟ پیامبر فرمود الله دانای آگاه مرا خبر داده است. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. ای همسران پیامبر، اگر شما دو نفر به درگاه الله توبه کنید به سود شماست. بیگمان دلهایتان از حق منحرف گشته است و اگر شما دو نفر بر علیه او همدست شوید پس بدانید که الله یاور و مولای اوست و نیز جبرئیل و مردمان شایسته از مؤمنان و فرشتگان نیز بعد از آن پشتیبان و مددکار او هستند. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثیبات وأبکارا. چه بسا اگر شما را طلاق دهد پروردگارش همسرانی بهتر از شما برایش جایگزین کند که مسلمان، مؤمن، فرمانبردار، توبه‌کار، عبادت کننده، روزه‌دار، بیوه و دوشیزه باشند. یا ایها الذین آمنوا قوا انفسکم و اهلیکم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ای کسانی که ایمان آورده اید،
خودتان و خانواده اتان را از آتشی که خیمه آن مردم و سنگ هاست نگه دارید، آتشی که بر آن فرشتگان خشن و سخت گیر گمارده شده که هرگز الله را در آنچه به آنان فرمان داده نافرمانی نمی کنند و هرچه فرمان می‌یابند انجام می‌دهند. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. ای کسانی که کافر شده اید، امروز عذر خواهی نکنید، جز این نیست که در برابر آنچه می کردید جزا داده می شوید. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ای کسانی که ایمان آورده اید، به سوی الله توبه کنید، توبه ای خالص. امید است پروردگارتان گناهانتان را از شما بزداید و شما را به باغ‌هایی از بهشت که نهرها زیر درختان آنجا ریست وارد کند. روزی که الله پیامبر و کسانی را که با او ایمان آورده اند خوار نمی کند. نورشان پیشا پیش آنان و سمت راستشان در حرکت است. میگویند پروردگارا، نور ما را به تمام و کمال برسان و ما را بیامرز، بیگمان تو بر هر چیز توانایی. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ای پیامبر، با کفار و منافقان جهاد کن و بر آنها سخت بگیر و جایگاهشان جهنم است و بد جایگاهی است. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. الله برای کسانی که کافر شده اند همسر نوح و همسر لوط را مثل زده است که آن دو در نکاح دو تن از بندگان صالح ما بودند، پس به آن دو خیانت کردند. آنگاه آن دو بنده صالح نتوانستند چیزی از عذاب الله را از آن دو دفع کنند و به آن دو گفته شد همراه وارد شوندگان به آتش جهنم وارد شوید. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. و الله برای کسانی که ایمان آورده اند همسر فرعون را مثل زده است. هنگامی که گفت پروردگارا،
خانه‌ای برای من نزد خودت در بهشت بساز و مرا از فرعون و کردارش نجات بده و مرا از قوم ستمگر رهایی بخش. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. و نیز مریم دختر عمران را مثل زده که شرمگاه خیش را پاک نگه داشت، پس ما از روح خود در آن دمیدیم و او کلمات پروردگارش و کتابهای او را تصدیق کرد و از فرمان برداران بود.